سلام عرض کنم خدمتتون با جلسه 13 از آموزش استاتیک دوره آزمون محاسبات در خدمتتون هستم. در این جلسه قراره با هم صحبت کنیم در مورد بردارها و نحوه نمایش اون در محیط دو بعدی. تو جلسه گذشته با بردارها آشنا شدیم، بردار آزاد رو شناختیم و بقیه بردارها رو، اما توی این جلسه قراره ببینیم یک بردار رو نحوه نمایشش توی محیط دو بعدی به چه شکلی هستش. اما قبل از اینکه بخوام آموزش رو شروع کنم ازتون خواهشمندم که اگر ویدیوهای ما رو در یوتیوب تماشا میکنید کانال رو سابسکرایب بفرمایید، ویدیو رو لایک کنید و اگر ویدیوهای ما رو در آپارات تماشا میکنید کانال دنبال کنید و ویدیو رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه این مسیر و ضبط این آموزش ها باشید. خب طبق روال معمول میریم سراغ پاورپوینتمون. دوره آموزش استاتیک جلسه 13 بردار و نحوه نمایش دو بعدیش. خب من اسلاید رو شما دارید می‌بینید، یک دستگاه مختصاتی داریم، دستگاه مختصات X و Y. خب ببینید شما بردار رو میتونید توی حالت دستگاه مختصات کروی و یا دستگاه مختصات استوانه‌ای تعریف کنید، اما اینجا ما داریم در مورد دستگاه مختصات کارتزین صحبت کنیم و اصلا روی صحبتمون در مورد این دستگاه، در مورد نمایش دو بعدی برداره و دستگاه مختصات کارتزین. دستگاه مختصات کارتزین همون دستگاه X و Y ما. خب یک برداری نمایش داده شده، من علامت بردارش هستم، بردار F که دارید در شکل روبرو میبینید. اگر این با محور X یک زاویه تتایی رو بسازه و ما اینجا یک برداری رو به این شکل و به این شکل داشته باشیم، این بردار دو تا مؤلفه داره و نمایش داده میشه روی محور X ها، به دو مؤلفه تقسیم میشه محور X ها تصویرش و تصویرش روی محور Y ها. خب این همون Fx، این هم Fy هستش. اگر بخوایم یک تعریفی برای این بردار ارائه بدیم میگیم F، نمایش بردار F به دو مؤلفه Fxi به علاوه Fyj نمایش داده میشه. یعنی ما اومدیم این رو به دو مؤلفه تبدیلش کردیم، مؤلفه Fx Fy و خود بردار F شد Fxi به علاوه Fyj. درست شد؟ اما قبل از این که حالا بخوایم چیز کنیم من باید توضیحی بدم که اصلا Fx چطوری محاسبه میشه. اون سمتی که زاویه چسبیده به بردار ما، زاویه اینجا چسبیده به این بردار و این مؤلفه‌ای که در جهت X داریم، توی این سمت اگر بخوایم حساب کنیم میگیم F کوسینوس تتا، ولی Fy ما میشه F سینوس تتا که این در حقیقت همون Fxi شماست و این هم Fyj شماست. خب
اما اگه حالا بخوایم ادامه بدیم، یک موقع هست شما خواهید اندازه مقدار بردار F رو داشته باشید. دیگه اینجا بردار نیست، اندازه است. یعنی خود F حالا 30 نیوتن، 40 نیوتن، حالا هر مقداری که داره میخوایم اون F رو داشته باشیم. F میشه مساوی رادیکال. دیگه رادیکال چی میگیم؟ میگیم F X توان 2 به علاوه F Y یا Y به توان 2. درست شد؟ خب یه زمانی هست شما تتا رو نیاز داری، تتا رو نداری. تتا چی میشه؟ میشه تانژانت منفی 1 F Y به F X. تانژانت چی بود؟ بود مقابل به مجاور. مقابل شما هست Fy، مجاور شما هست Fx. دقت کنید این اگه یک مثلث قائم الزاویه در نظر بگیرید، برای وتر چی داشتیم؟ برای سینوس تتا بود مقابل به مجاور. درسته؟ مقابل به وتر. شما مقابل رو به وتر یعنی Fy به F، درسته؟ یعنی کنه Fy F سینوس تتا شده. پس گفتیم مقابل به وتر یعنی سینوس تتا بود مقابل که هست Fy به وتر شما که هست F. از این میتونیم چی نتیجه بگیریم؟ نتیجه بگیریم F سینوس تتا مساوی Fy. دقیقا همین موردی بود که بالا خدمت هستم با روابط مثلثاتی به دستیم. کوسینوس تتا چی بود؟ بود مجاور به وتر. مجاورمون چیه اینجا؟ مجاورمون هست Fx به وتر F. پس چی میشه؟ میشه F کوسینوس تتا مساوی F X. خب پس اینجا یه نتیجه هم میتونیم بگیم آقا من برای این اندازه دارم F کوسینوس تتا I به علاوه F سینوس تتا J. این روابط کامل نشون دادن یک بردار در دستگاه مختصات کارتزین دو بعدی بود. جهت نشون دادن در حقیقت بردار در دستگاه X و Y. روابط کامل براتون نوشته شده، اثباتش رو هم اینجا دارید که چطوری به دست اومده و خیلی راحت شما فقط با دونستن مثلثات که قبلا با هم کار کردید تو جلسات گذشته میتونید برید ببینید، میتونید این دستگاه رو یاد بگیرید و این روابط رو یادداشت کنید. خب امیدوارم استفاده کافی رو برده باشین از این جلسه. اگر سوالی، نکته چیزی هست میتونید واسه من کامنت بذارید زیر این ویدیو و اینکه تا این تمرین رو حتما انجام بدید. تا جلسه آتی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.